توی این ویدیو میخوام 4 تا از خوراکی‌های معرکه‌ای که به درد پاییز و تابستون میخوره رو برات شرح بدم و نکات بسیار مهمی رو بگم که تو رو کمک بکنه از اینکه از چالش‌های جسمی و روحی روانی فصل پاییز و زمستون با سلامت عبور کنی. یعنی با سادگی، با تنظیم کردن یه سری از خوراکی‌هات میتونی به جرئت بگم خیلی از هزینه‌هایی که برای درمان تو این 2 تا فصل میدی رو بداری جیبت سیفش کنی بره. اولیش اناره. انار که یکی از بهترین و معرکه ترین های فصل پاییز و زمستونه. چرا؟ ببین توی فصل پاییز و زمستون خون من و شما به خاطر فصل، ماهیت فصل متکاسف، یعنی چگالیش بیشتر، یعنی غلیظ‌تر، یعنی به هم چسبیده تر میشه. اصلا چسبندگی بین سلولهای خون ما زیاد میشه تو تایم پاییز و زمستون و شبیه اون پشم و پنبه های تو لافت و شکا قدیما بود که اینجوری قلمبه قلمبه میشد. دقیقاً همون جوری. بعد انار چی کار میکنه؟ انار کار لافتوزی اون قدیما انجام میده که میاد این کلوخه های پشم و پنبه رو میزنه و بازش میکنه. اصلا این چسبندگی، این به هم فشردگی تایم توی فصل پاییز و زمستون رو انار باز میکنه. یکی از اتفاقات مهمی که خیلی هم زیاد میشه تو فصل پاییز یبوست و غلظت خون و فشار خون بالا و این دست بیماری های متابولیکی که انار اگر درست و درجه 1 مصرف بشه و به موقعش مصرف بشه خیلی میتونه کمک بکنه. اما موقعش کیه؟ یکی از بهترین زمانهایی که انار خوب استفاده بشه شبا قبل خواب یا صبح ناشتاست که اصلا انقدر لول انار بالاست که شما حتی منابع رواییمون میگه اگر شما صبح جمعه ناشتا یه دونه انار خوردی، این سوای از خاصیت‌های جسمانی که داره، خاصیت ملکوتیش اینه که تا 40 روز تو رو شیطان رو از تو دور میکنه. انقدر لولش بالاست، انقدر درجه 1. در مورد انار ساعت‌ها میشه حرف زد که من فعلا به همینجا بسنده میکنم چون میخوام دومین خوراکی مناسب این 2 تا فصل رو بهت بگم و اون چیزی نیست جز جناب کدو حلوایی. کدو حلوایی، کدو تنبل، کدو نارنجیا، همون هالووینا همونا، یا البته بهترشون کشیده ترهاش که یه ذره پایین شب گلابی طوری میشه. از اینا استفاده بکنید. اصلا نگو بدمزه است، نگو فلانه، نگو بدم میاد، چون فوق العاده است. چی کار میکنه؟ کدو حلوایی مخصوصا اگر با هویج 50-50 آبش رو بگیری، آب هویج، آب کدو حلوایی 50-50 توی یه لیوان روزانه استفاده بکنه. کسی که کبد چرب حتی گردهای بالا داره روزی 1 لیوان 2 لیوان حتی بعضا 3 لیوان استفاده بکنه، عالی کبدش رو پاکسازی میکنه. یعنی مثلا فرض کنید روزی 1 لیوان از اون ترکیب قبل از نهار و شام استفاده بکنه، بسیار اثرگذاری عالی داره. همین یه ترکیب ساده درجه که خونگی. یکی دیگه از خواصی که کدو حلوایی داره چیه؟ یکی دیگه از اون خواص اینه که عقل رو زیاد میکنه. عقل که منابع روایی جایگاهش تو قلبه، قلب رو قوی میکنه و عقل رو زیاد میکنه. اینقدر نکته مهمی داره این کدو که کم داریم خوراکی هایی که عقل رو زیاد کنه. برای بچه هایی که احتمالاً دوست دارید تو تربیت کمکتون بشود، برای اینکه هی نخوای هر چیزی رو بهش توضیح بدی و خودش عقلش برسه انجام بده، کدو حلوایی رو بیار تو سبد غذاییت. بعد میبینی اتوماتیک بعد یه چند وقت بچه‌ها خودش همون کارهایی که باید درست انجام بده رو انجام میده. یا یکی دیگه از کاربری‌هاش یا کاربردهاش اینه که اگه پوره کنن و یا حتی به صورت خیلی غلیظ درش بیارن آبش رو، میتونن حتی به عنوان یک آبرسان روی پوست استفاده بکنن. درجه 1. سومین خوراکی که تو این 2 تا فصل کمک میکنه شیره. آقا شیر رو چرا ازش غفلت میکنید؟ مخصوصا تو فصل پاییز شیر سالم درست درمون اگر پیدا بکنید، شیر سالم میتونه رطوبت درجه 1 رو به بدن بده، مخصوصا اگر همراه با عسل استفاده بشه. ترکیب شیر و عسل، یه مقداری هم روغن حیوانی به اندازه نوک قاشق بهش بزنید و این ترکیب رو صبح‌ها میل کنید، مخصوصا تو فصل پاییز. عالی خشکی پوست، خشکی چشم، خشکی مفاصل و خشکی دستگاه گوارش رو مثل یبوست رو اصلاح میکنه. معرکه است، حتما از شیر استفاده بکنید. و 4مینش که میخوام بهتون بگم برنجه. بله، برنج کته. از برنج کته هم تو این فصل استفاده بکنید، مخصوصا اگر
با آبی که خیس کردید با همون آب بپزیدش و کتش بکنید. و از طرف دیگه مخصوصا اگر با شیر استفاده بشه، یعنی شیر برنج با یک کمی شیره انگور، از بهترین ها و مجربات تقویت بدن در فصل پاییز و زمستونه. امیدوارم این نکاتی که گفتم رو اجرا کنی و نتایج درخشانش رو برام کامنت کنی. حتما این ویدیوهایی هم که گذاشتم رو یه سر ببین و نتایج جذابش رو برام گزارش کن. ممنونم وقت گذاشتید. سابسکرایب کانال من یادتون نره. یا علی مدد.